سال 1974 کانزاس، آمریکا. خانواده 4 نفره توی خونشون به طرز وحشیانه کشته شدن. هیچ سرنخی نبود. چند روز بعد یک نامه به روزنامه محلی رسید. نوشته بود من از کشتن لذت میبرم. پای نامه امضا شده بود بیتیکا. قاتل فقط نمیکشت، اون نامه میفرستاد، عکس، نقاشی و حتی نوار صوتی. توی یکی از نوارها با آرامش توضیح میداد چطور قربانیانش نفس آخر را کشیدن. اما مشکل این بود اون هیچ اشتباهی نمیکرد. 30 سال گذشت. او دوباره نامه فرستاد و از FBI پرسید اگه فلاپی دیسک بفرستم میتونید ردیابیش کنید؟ FBI جواب داد نه. قاتل باور کرد. او فلاپی دیسک را فرستاد و همان فایل او را لو داد. دادگاه یک جمله گفت که هنوز ترسناکه. او 30 سال کنار مردم زندگی کرد و هیچ کس نفهمید.